گرگ‌های 30,000 سال پیش چطور به سگ‌های امروزی تبدیل شدن و در نهایت به بهترین دوست انسان‌ها تبدیل شدن؟ محققان تا به امروز تصور می‌کردند که پستانداران گیاهخوار تنها جانورایی بودند که تغییرات اقلیمی و تأثیرات آن روی گونه‌های گیاهی روند تکاملیشون رو تغییر داده، اما دانشمندان با مطالعه فسیل‌هایی که از همان اوایل زمان تکامل گرگ‌ها به جا مونده دریافتن که گرگ‌ها حیواناتی هستند که از تغییرات اقلیمی تأثیر می‌گیرن، چون گرگ‌ها با توجه به شکاراشون تکامل پیدا میکنن و نحوه شکار کردن اونها با توجه به محیط زیستشون تغییر پیدا میکنه. طبق شواهد به دست اومده دمای نواحی آمریکای شمالی در 40 میلیون سال گذشته پایین اومد و مناطق خشکتر شدن که بر اساس تحقیقات جدیدی که انجام شده یکی از دلایل تکامل گرگ‌ها و فرگشت اونها به سگ این تغییرات اقلیمی و کم شدن و کوچک شدن شکارشون بوده. فسیل ها نشون داده که گرگ‌های فرگشت یافته یا سگ‌ها در ابتدا حیواناتی کوچک بودند که بیشتر به خدنگ‌ها یا همون به اصطلاح انگلیسی مونگوس‌ها شباهت داشتند تا سگ‌هایی که امروزه با اونها آشنایی داریم. سگ‌ها در ابتدا دستای کوچکی داشتن که برای دویدن تکامل نیافته بود. به همین دلیله که سگ‌ها در ابتدا در جنگل‌ها زندگی می‌کردند. با سرد شدن محیط و همچنین خشک شدن قاره این جنگل‌ها نابود شدند و به تدریج جای خودشون رو به چمنزارها دادند و این تغییر تاثیرات زیادی روی نحوه تکامل سگ‌ها و دیگر حیوانات گوشتخوار گذاشته و این تغییرها باعث شد که گرگ‌های فرگشت یافته یا سگ‌های امروزی در نهایت حدود 30,000 سال پیش در جستجوی پسمانده غذای انسان به حاشیه اردوگاه‌های محل سکونت انسان نزدیک بشن. فرایند اهلی کردن و پرورش اونها بعد از اون به تدریج به تغییر رفتار و ژن‌های اونها منجر شد که نهایتاً به سگ‌های امروزی بدل شدن. جالبه که بدونید یانیس و فیگویدی در تحقیقاتشون دست‌ها و دندان‌های 32 گونه مختلف از سگ‌ها رو از 40 میلیون سال تا 2 میلیون سال پیش بررسی کردن. آنها الگوهایی یافتن که ثابت می‌کردن سگ‌ها از حیواناتی که به طور ناگهانی به شکارشون حمله می‌بردن به حیواناتی مثل روباه تبدیل شدن، به طوری که حیوانات رو دنبال می‌کنن و سپس اونها رو شکار می‌کنن. تمام این تغییرات همزمان با تغییرات اقلیمی صورت گرفته بود. اونها در حال حاضر میگن که تغییرات زیستگاه حیوانات از جنگل‌ها به دشت‌های باز و صحرایی بزرگ نحوه چگونگی شکار کردن حیوانات گوشتخوار رو تغییر داده. اونها همچنین در نتایج منتشر شده خود به این موضوع هم اشاره کردن که تغییرات تکاملی نیازمند تغییر زیستگاه موجوداته و میتونه روند خطی تکامل اونها رو کاملا عوض کنه. و در آخر بهتون بگم که در ارتباط با اهلی کردن سگ در ایران مطالعات توسط فرانک هول باستانشناس و خاورشناس آمریکایی انجام شد. بر پایه استخوان‌هایی به دست اومده در حفاریا نشان داد که اهلی کردن این سگ حدود 5500 سال پیش از میلاد در حوالی خوزستان صورت گرفته، اما طی بررسی‌هایی که بعدها روی سنگ‌نگارهای ایران به ویژه تیمره شد دیرینگی اونها به حدود 1010 پیش از میلاد رسید. در میان رنگین نگارهای غارها و کوههای ایران هم نقش‌های گوناگون سگ‌ها با نژاد گوناگون، تازی و سگ گله دیده میشه که اوج اون نقاشی‌ها در غارهای لرستان و به ویژه غار دوشه هستش. رنگین نگارهای سیاه که طی دوره‌های مختلف به دست هنرمندان متعدد آفریده شدند که نشون از جایگاه سگ اهلی برای گذشتگان و نوع و شیوه تربیت اونا داره.